خیلی خوب، اینم از دوربین و چیم که آوردم. آره اولش هم که کات میکنیم. سلام، من نگین قادری هستم از آکادمی موتور تریال کوروش. امروز میخوایم با هم دیگه درباره دور زدن با موتور تریال صحبت کنیم. خیلی ساده است، چند تا تکنیک داره، همه رو بهتون آموزش میدم. اول با 8 انگلیسی شروع میکنیم، بعد یه سری حالتهای بدن هستش که میتونیم از کوروش هم کمک بگیریم و همه رو خودم بهتون میگم. خب داشتی میگفتی آره دیگه، دور زدن رو میخوام آموزش بدم. چی شده که فکر کردی الان میتونی آموزش بدی؟ چی تو خودت دیدی که باعث شده فکر کنی میتونی آموزش بدی؟ همه آموزش‌ها رو من اینجا وایساده بودم به شاگرد آموزش میدادیم دیگه. همه رو نگاه کردم، قشنگ تو ذهنمه. حتی جای مانع ها رو عین خودت همونجا میذارم، همونا رو میگم. پس یعنی هر کی وایساده باشه آموزش دادن یه نفر رو نگاه کنه میتونه بعد یه مدت تجربه آموزش بده. خیلی خوب. سلام، من کوروش قربانی هستم از آکادمی کوروش. تو این برنامه می‌خوایم در مورد دور زدن صحبت کنیم. یکی از مهمترین مباحث تریال. در حین آموزش دادنمون میریم ببینیم خانم قادری که الان می‌خواست به شما آموزش بده، اصلا خودش میتونه این کار رو انجام بده که می‌خواد آموزش بده یا نه. تو این برنامه هم آموزش دور زدن رو دارین، هم یاد می‌گیرین چطور دور بزنین، هم یاد می‌گیرین که آموزش دادن به این سادگی هم نیست و اگه وایسین بغل کسی نمیتونین انقدر راحت آموزش بدین، چون مطالب خیلی ریز و کوچیکی هست که نیاز به یه تجربه و زمان بسیار طولانی تری داره. بریم سراغ ویدیو. خب همونطور که بهتون توضیح دادم، ما امروز میخوایم در مورد دور زدن صحبت کنیم. یه مطلب بسیار مهم تو تریال که پیش نیاز و پایه بسیاری از حرکاتی است که ما در آموزش‌های بعدیمون قراره ازشون استفاده کنیم و بهتون آموزش بدیم. دور زدن به صورت عادی 3 مدل داره توی تریال. مدل اول به صورتیه که با همون چرخوندن فرمون انجام میشه، یعنی شما فرمون رو میچرخونین و موتور دور میزنه. حالت دوم حالتیه که به وسیله جابجا کردن چرخ جلو و یا جابجا کردن چرخ عقب صورت میگیره، یعنی ما میرسیم سر دور، جلوی موتور رو جابجا میکنیم، عقب موتور رو جابجا میکنیم، ممکنه که چندین بار این کار رو انجام بدیم تا به اون زاویه مد نظرمون برای دور زدن برسیم و از دور خارج بشیم. و حالت سوم حالتیه که به صورت درجا این قضیه اتفاق میفته، یعنی ما در یک حرکت یا مثلا در 2 حرکت همزمان هر دو چرخ رو جابجا میکنیم و موتور درجا میچرخه توی اون جایی که قرار دور بزنیم. ولی موضوع ویدیوی امروز ما مورد اول هست، چون مورد دوم و سوم، یعنی حالت دوم و سوم یه حالت تقریبا میشه گفت، حالا حالت دوم یکم میشه گفت در سطح متوسطه و حالت سوم حالت حرفه‌ای تره که ما فعلا به این دو حالت نیاز نداریم و فقط امروز در رابطه با حالت اول دور زدن، یعنی اون حالتی که فرمون با دور زدن به وسیله چرخوندن فرمون هست صحبت میکنیم. در ظاهر شاید یه مطلب بسیار ساده و پیش پا افتاده باشه، ولی یه سری نکات ریزی داره که فکر میکنم دونستنش خالی از لطف نباشه. مطلب بعدی که باید بدونین اینه که همین دور زدن ساده با چرخوندن فرمون خودش 2 حالت داره. حالت اول حالتی که به صورت خیلی ساده، حالا به نوعی مبتدی‌ها فرمون رو میچرخونن و موتور دور میزنه. حالت دوم که حالتیه که شما امروز باید تمرین کنین، من بهتون آموزش میدم و میتونه خیلی کمکتون کنه حتی توی موتور سواری اندرو. دور زدنی هست که علاوه بر چرخوندن موتور کمی هم از متمایل کردن موتور، خوابوندن موتور به اصطلاح استفاده میکنه که اونم یه سری نکاتی داره که اگر بدونین بسیار ساده است، بسیار مهمه و توی موتور سواری تریال و اندرو خیلی میتونه کمکتون کنه. همونطور که بهتون توضیح دادم، در نوع اول دور زدن ما که دور زدن به وسیله چرخوندن فرمون هست، ما 2 تا حالت داریم براش که بهتون گفتم. یک حالت فقط چرخوندن فرمون، دومین حالت چرخوندن فرمون و متمایل کردن موتور که ما توی تریال از این شکل دوم همیشه استفاده میکنیم. حالا دلیلش چیه که ما میگیم به شکل دوم؟ به دلیل اینکه الان توی این مثالم بهتون نشون میدم، وقتی شما به حالت اول بیاین و فقط فرمون رو بچرخونین، در زمان دور زدن فضای بیشتری نیاز داریم برای دور زدن. اول از همه یادتون باشه که وقتی توی همچین مثالی، توی همچین حالتی، توی همچین شکلی میخواین دور بزنین، باید از بیشترین فضا استفاده کنین. یعنی گاهی من دیدم کسایی که حالا اولین بار تجربه کمی دارن میان از وسط این موانع
شروع میکنن به دور زدن که اونور فضا کم میارن و ازش خارج میشن. پس از اینجا استفاده میکنیم از کنار این مارک نشونه قرمز که بتونیم وقتی دور میزنیم اینجا از محوطه تعیین شدهمون خارج نشیم. حالا اگه مسابقه باشه نوار، اگه هر سنگ چیدین برای تمرین یا هر نشونه‌ای گذاشتین از این ور خارج نشه بره به سمت اونور. پس ما از این حد اکثر فضا استفاده میکنیم. حالا اون برگردیم به اون بحث قبلیمون. وقتی که شما فقط از چرخوندن فرمون استفاده کنین، اینجا که داخل بشین اگر از بیشترین فضا هم استفاده کنین، وقتی فرمون رو میچرخونین باز هم در مواردی جا کم میارین و از اون محوطه‌تون خارج میشین. توی تریال ما نیاز داریم در کمترین فضای ممکن بتونیم دور بزنیم. دلیل بعضی از اون دور زدن حالتهای دوم و سومی گفتم جابجایی چرخ یا در جا دور زدن هم همینه که ما یه سری جاها اصلا فضا نداریم که بخوایم با فرمون چرخوندن دور بزنیم. پس میایم برای اینکه فضای کمتری رو اگر آماتوریم میخوایم برای دور زدن اختصاص بدیم، از متمایل کردن موتور استفاده میکنیم. از همون فضای اولی شروع میکنیم، موتور رو متمایل میکنیم که بتونیم فضای کمتری رو نیاز داشته باشیم برای دور زدن. پس تا اینجا رو داشته باشین. حالا من دوباره الان روی تمرینی که میکنیم باز توضیحاتشو بهتون میدم و بهتون نشون میدم که به چه صورت هست. خب حالا توضیحاتی که بهتون دادم رو توی مسیری که از قبل تعیین کردم بهتون نشون میدم تا بیشتر متوجه بشین که به چه صورت باید این تمرین رو انجام بدید. ببینید توی حالت اول فقط میخوام فرمون موتور رو بچرخونم و ببینید از کجا وارد میشم از کجا خارج میشم. ببینید از بیشترین فضا هم استفاده میکنم ولی موتور رو متمایل نمیکنم و فقط از چرخوندن فرمون استفاده میکنم. تماشا کنید تازه الان من فرمون تا آخرین حد چرخوندم. ببینید موتور از کجا رد میشه. خب حالا توی حالت دوم میخوام از بجز چرخوندن فرمون از متمایل کردن موتور هم استفاده کنم. حالا از همون حد اکثر فضا استفاده میکنم و با هم ببینیم توی خارج شدن از کجا موتور خارج میشه. حالا دو تا ویدیو رو که با هم مقایسه کنین، الان براتون رو تصویر دارم قرار میدم، متوجه میشین که موتور چقدر تو فضای کمتری دور زد. خب توضیحات لازم و مقایسه های لازم در مورد دور زدن با فرمون و یا دور زدن با فرمون و متمایل کردن موتور دادیم و توی ویدیوها متوجه شدین که دور زدن با متمایل کردن موتور با هم دیگه باعث میشه که شما فضای کمتری رو نیاز داشته باشین برای دور زدن و راحت‌تر بتونین این کارو بکنین، در صورتی که دور زدن با فرمون عادی همش فضای زیادی لازم داره و گاهن سرعت شما رو توی دور زدن پایین میاره. خب حالا با توجه به اینکه الان متوجه شدیم چجوری باید دور بزنید در موتور تریال و حتی در موتور اندرو گاهن بعضی وقتا بعضی جاها، میریم سراغ این که ببینیم چه تمرین‌ها و چه آموزشی رو نیاز دارین که بتونین این کار رو به راحت ترین حالت ممکن انجام بدین. اما قبل از اینکه بریم سراغ آموزشه، ما می‌خوایم ببینیم که نگین که می‌خواست به شما آموزش بده خودش میتونه این دوره رو بزنه و به راحتی این کار رو انجام بده یا نه. حالا بعد از اون من میام به شما آموزش میدم و به خودش هم آموزش میدم تا این حالت دور زدنشو با حالت بعد آموزشش با هم مقایسه کنیم و ببینیم. بریم سراغ دور زدن. 1 2 3 قدم، تقریبا 3 متر. خب ببینیم میتونه انجام بده یا نه. خب بد نبود، خیلی خوب نبود، حالا اون چیزی که بخواد آموزش بده نبود، ولی با توجه به اندازه‌ای که داشت اون اندازه خیلی دور خیلی سختی، خیلی سخت نبود ولی خیلی آسون هم نبود. 3 متر بود حدوداً فاصله ولی خوب بود، قابل قبول بود. من خودم فکر نمی‌کردم در اون حدم بتونه، ولی حالا واسه اینکه بهتر بشه، بتونه قوی‌تر انجام بده،
میریم سراغ تمرینایی که لازم داریم برای انجام این کار. توی این تمرینا هم نگین به عنوان یه موتورسوار آماتور این کار رو انجام میده، این تمرینات رو انجام میده، هم من به عنوان کسی که میخواد بهش آموزش بده این کار رو انجام میدم که شما بتونین بهتر خودتون رو توی این فضا تصور کنین که موقعی که میخواین تمرین کنین بتونین به همین شکل تمریناتون رو انجام بدین که این کار رو به خوبی یاد بگیرید. یه مطلب دیگر هم بگم، تمریناتی که در مورد این دور زدن هست که ما میخوایم بیسیک رو به شما آموزش ابتدایی رو بهتون بدیم، 2 تا چیز هستش. یک، حالا به صورت پاولیون، مانع، سنگ، هر چیزی که در دسترس دارین، این دور زدن ها از بین اینا عبور کردنه که با جزئیاتش بهتون توضیح میدم. یکی هم تمرین 8 انگلیسیه که اونم بهتون توضیح میدم. من گفته بودم میریم تا اونا رو هم با جزئیات بهتون بگم، تا آخر سر بهتون بگم که بجز این 2 تا تمرین چه کار دیگه باید بکنین که توی این کار تسلط کافی رو کسب کنین. خب برای عبور از بین این موانع و برای دور زدنی که مد نظرمونه یه سری مطالب لازمه که بهتون توضیح بدم. اولین مطلب، وقتی که شما میخواین به سمت چپ بپیچین، مثال به سمت چپ میخواین بپیچین، باید موتور کلا به اون سمتی متمایل بشه که میخواین دور بزنین. اگه به چپ میخواین بپیچین به سمت چپ، به راست میخواین بپیچین به سمت راست، موتور به اون سمت. بدن شما باید چه حالتی داشته باشه؟ بدن باید کاملا خلاف جهت دور زدن باشه. یعنی بازم مثالش رو بهتون نشون میدم. اگر موتور میخواد به سمت چپ بپیچه، باید موتور به سمت چپ بره، بدن شما باید به سمت راست بیاد. حالا الان همین که داریم میبینید. خب ببینید هر چقدر شدت دور زدن ما بیشتر میشه، هر چقدر میخوایم با زاویه تیزتری به اصطلاح تو فضای کمتری دور بزنیم، باید موتور بیشتر متمایل بشه، نه به حدی که دیگه از اینور برگرده، و همون مقدار که موتور رو میاریم به سمت پیچ، بدنمون باید بر خلاف جهتش بخوابه. حالا باز من الان از این زاویه فکر می‌کنم جای خوبی باشه که بتونین اینو متوجه بشین. ببینین الان من هر چقدر این شدت پیچ بیشتر میشه، بدن من بر خلاف جهت بیشتر میشه. ببینید تا اینجا. خب حالا با توجه به این چیزایی که بهتون توضیح دادم، وقتی بدن شما بیش از حد، یعنی وقتی شدت پیچ زیاده، زاویه‌ای که میخواین انتخاب کنین زیاده، وقتی که موتور رو متمایل میکنین، بدنتونم میاد برخلاف جهت، ناخودآگاه جای پای شما نقش تعیین کننده ای رو بازی میکنه. به چه صورت؟ ما توی آموزش‌های نحوه قرارگیری کف پا کامل توضیح دادیم که پا به چه صورت روی رکاب قرار میگیره. اونو میتونین ببینین به عنوان پیش نیاز. بعد از اون توی اینجا هم به شما توضیح میدم. ببینین وقتی که این نکته بسیار مهمه، این همه این تمرین‌ها، همه این توضیحات من الان بر مبنای پیچ به سمت چپه، بعد پیچ به سمت راستم باز بهتون نشون میدم، بعدش هم توی اینا بین اینا که حرکت میکنیم باز همه اینا رو بهتون توضیح میدم. ولی ببینین وقتی که موتور به سمت چپ میپیچه، وقتی که زاویه خیلی زیاد شه، کف پای شما تو حالت عادی نمیتونه قرار بگیره. پای چپ منو ببینین، ناخودآگاه هر چقدر این زاویه بیشتر میشه، باید این زاویه، ببین من این پامو میذارم زمین که بتونم اینجا بهتون نشون بدم، هر چقدر که زاویه خوابوندن موتور به این سمت بیشتر میشه، زاویه پای شما که اول به این شکل هست باید بیشتر تغییر کنه. یعنی هر چی زاویه متمایل تر، پای چپ شما، نوک پای چپ به سمت بیرون میره. حالا بازم الان دقت کنین، ببینید وقتی من موتور رو میخوابونم، زاویه نوک پای من ببینید تا کجا تغییر میکنه. حالا دلیل این اتفاق چیه؟ یک، اگه من پامو بخوام به این سمت بذارم، بدنمو نمیتونم درست قرار بدم. ببینید حالت بدنم چه شکلی شد. دو، آسیبی که ممکنه به زانوی من برسه وقتی من بدنم حالت کشیده‌ای داره، بدن داره بهش فشار میاد به یه سمتی و زانوی من، پای من تو جهت راستای زانو نباشه. شما وقتی میام اینور از روم پام میچرخه،
زانوی من به این سمته. وقتی کف پای من تو راستای زانوم نباشه ممکنه که به زانوم آسیب وارد شه. هم اینجا داره آسیب بهش میاد، هم اگر بخوای از پاتون استفاده بکنین یا خدای نکرده زمین بخورین، اینجا دیگه چرخوندنش سخت میشه. گاهن میشه برای اینکه شما میخواین تقلا کنین پاتون رو رکاب بردارین، ممکنه که نتونین این اتفاق به دلیل اینکه حالا پاتون به رکاب گیر میکنه نشه این اتفاق بیفته و زانوتون آسیب میبینه. شما تقلا میکنین، زور میزنین که کف پا رو بچرخونین، نمیچرخه، از زانو میچرخه و آسیب میبینین. پس اینو فراموش نکنین، هر چقدر متمایل‌تر پای سمت پیچ زاویه‌اش بازتر میشه، به این صورت که الان داریم میبینین. حالا توی پای راست چه اتفاقی میفته؟ توی پای راست هر چقدر زاویه موتور به سمت پیچ میره، پای راست این اگه کف پای راستتونه زاویه پا بلند میشه. حالا ببینین این پیچ باز به همون سمت چپ هست، ما زاویه رو زیادتر میکنیم. هر چقدر این زاویه بیشتر میشه، این حرکت زانو کف پای راست باید بلندتر شه. ببینید به این صورت و هر چی باز برمیگرده به حالت بالا، کف پا رو رکاب صافتر قرار میگیره. ببینید دوباره به این صورت. خب حالا این به سمت چپ بود، پس پای به سمت پیچ اینجا چپ بود، پای چپ زاویه پا باز میشه، از پاشنه میچرخه به این شکل. پای خارج پیچ به این زاویه بلند میشه، یعنی ما موتور رو به این شکل قرار میدیم. حالا به سمت راست به چه صورته؟ میریم به سمت راست، عین همون حالت. پایی که به سمت راست، ببینین پایی که به سمت راست بخواید موتور رو متمایل کنین، فرمون که میاد به سمت راست، موتور میره به سمت راست، بدن میاد به سمت چپ. پایی که سمت راست سمت پیچ هست، نوک پا میچرخه به سمت بیرون. پایی که خلاف جهت پیچ هست که الان اینجا به سمت راسته، هر چقدر زاویه بیشتر میشه پا بیشتر بلند میشه. حالا به چه صورت؟ به این شکل. هر چقدر موتور به سمت پیچ بیشتر متمایل میشه که اینجا راسته، پای سمت چپ بیشتر بلند میشه به این حالت. حالا پای سمت راست چه شکلی شده؟ پیچ به سمت راست، نوک پای راست که سمت پیچه بیشتر میاد به سمت بیرون. افراط نکن، یعنی بیش از حد اینجوری پا لازم نیست قرار بگیره، همون در حدی که فقط باعثه که زانو تا آسیب نبینه، تعادلتون به هم نخوره و بتونید روی موتور استیبل تر باشین، پایدارتر باشین. خب حالا این تئوری بود. توی این تمرین که دارین این پشت من میبینین، ما هدفمون چیه؟ میگیم یه پیچ راست، یه پیچ چپ، یه پیچ راست، یه پیچ چپ. پیچا خیلی تیز نیست، فقط این که تا حدودی ما تمرین کنیم موتور رو متمایل کنیم به سمت پیچ، به هر سمتی که هست، اگه راسته به سمت راست، اگه چپه به سمت چپ، و تو همون حالت بتونیم بازی با کف پامون رو راحت انجام بدیم. یه نکته رو فراموش نکنین، توی همه حالتایی که شما دارین میگیرین، چه به سمت راست چه به سمت چپ، این نکته رو نگاه کنین و حتما یادتون نره که ازش استفاده کنین. اینه که زاویه فرمون با زاویه سرشونه هاتون حتما باید توی خط موازی باشه. یعنی شما اگر از محور موتور خارج شدین، بدونین دارین اشتباه این کار رو انجام میدین. به این صورت نباشه، به این صورت نباشه، جلو نباشه، عقب، کاملا توی خط موازی با فرمون. حالا گاهن بسته به نوع شیب، شاید سرازیری دارین دور میزنین، شاید سربالایی دارین میزنین، ممکنه از فرمون عقب‌تر یا جلوتر باشه، ولی باید در یک خط با فرمون موازی باشه. من منظورم این نیست که این موازی بودن روی فرمون نگه دارین همیشه سرشونه هاتون، منظورم اینه که حتی اگه عقب‌تر هستین بسته به نوع سطحی که دارین توش تمرین میکنین یا جلوتر هستین، در همه این حالات سرشونه شما با فرمونتون توی یک خط موازی باشه، حالا چه عقب‌تر چه جلوتر چه روی فرمون، چون اینا تو حالت‌های مختلف ممکنه جلو عقب بودن شما تغییر کنه. پس الان میریم این تمرین رو انجام میدیم، من انجام میدم، بعد از من خانم قادری هم انجام میده که شما بتونید حالا اون نوع تفاوت انجام دادن بین کسی که حالا به نوعی، حالا نمیخوام بگم حرفه‌ای تره،
شاید بهتر مسلط تره به نسبت یک کسی که آماتورتره رو بتونین مقایسه کنین و راحت تر بتونین تمرین کنین. حالا همونطور که بهتون توضیح دادم، پیش به سمت چپ از اول با هم مرور میکنیم. پیش به سمت چپ، موتور متمایل، پیش به سمت راست، موتور متمایل، پای چپ و راست دقت کنید. به نحوه قرارگیری پاها و آزاد بودن موتور بین پا دقت کنید. خب حالا دوباره از این سمت ببینید، به سمت چپ زاویه بدن رو دقت کنید، به سمت راست نوک پای راست به سمت بیرون، به سمت چپ نوک پای چپ به سمت بیرون، به سمت راست پای چپ بلند میشه، به سمت چپ به این شکل. خب حالا ببینیم نگین به چه صورت انجام میده. خب یه مطلب خیلی مهمی که تو انجام این کار برای کسایی که تازه دارن تمرین میکنن مهمه، اینه که بتونین اون پیوستگی حرکت رو حفظ کنین. یعنی بین گاز و کلاج یک بالانسی رو ایجاد کنین که مثلا کلاج رو نگیرین، گاز بسته شه، گاز رو بگیرین، کلاج رو ول نکنین. موتور باید بتونه حرکت کنه و به نوعی با یک ریتم، تا قبل از اینکه آموزش‌های کنترل کلاج رو ببینیم، با یه ریتم خیلی منظمی به حرکت خودش ادامه بده. خب ببینید الان یکی از مشکلاتی که ما داریم با کسایی که تازه میخوان این تمرین انجام بدن اینه که بدن رو جابجا میکنن و موتور رو کمتر جابجا میکنن، یعنی موتور رو متمایل نمیکنن. خب دوباره این الان یه ذره فاصله بین این مارک ها یکم کمه، ولی خب بالاخره حالا یه سری سختگیریاییه، ولی الان به خوبی عبور کرد، ولی همچنان خیلی خیلی میشه بهتر از این بود. بله حیف اب نداره. دوباره عالیه. عالیه. خب حالا من یه توضیحی هم بدم راجع به این قضیه. اینی که الان این کار موفقیت آمیز انجام شد، ولی هی این تمرین باعث میشه که شما نرمتر این کار رو انجام بدین و شوکایی که به فرمون میدین، شوکی که به گاز میدین، شوکی که به کلاج میدین، هی مرتباً کمتر و کمتر و کمتر شه و بتونین راحتتر، خیلی نرمتر، با فشار کمتری این کار انجام بدین که انرژی کمتری ازتون هدر شه. حالا میریم برای آموزش 8 انگلیسی. این از تمرین عبور از بین حالا پاولیون، سنگ، مانع توی یه خط صاف. تمرین بعدی تمرین 8 انگلیسیه. الان تصویر هواییش رو هم بهتون نشون میدم که به چه صورت نحوه چیدمانش، چون شاید زاویه دوربین که الان دارین میبینین خیلی معلوم نباشه که ما میخوایم چه کاری انجام بدیم، ولی حالا همینجوری که طبق این تصویری که الان دارین میبینین به این صورت هست که شما از این قسمت شروع میکنین، میرین بین دو تا مانع سبز و دوباره دور میزنین برخلاف جهت، مثل یه عدد 8 انگلیسی. بین این موانع باید مثل این فلشایی که دارین میبینین، مثل این خط و مثل این عددی که دارین میبینین، بین این موانع بتونین دور بزنین و از اون محوطه نشونه های قرمز رنگ یا نارنجی رنگ نباید خارج بشین، چون اونم به یه اندازه اجازه دارین که بخواین حالا از اون دو تا نشونه سبز رنگ بخوایم فاصله بگیریم که بخواد آسان‌تر نشه. این تمرین از اون تمرینی که ما توی یک خط صاف قرار داده بودیم به مراتب حالا میشه گفت سخت‌تره،
میتونیم اندازه هاشو بر حسب اون پیشرفتی که میکنین کم یا زیاد کنین. اگه پیشرفته تر میخواین میتونین فاصله ها رو نزدیکتر کنین، اگه نه میتونین فاصله ها رو از هم دورتر کنین. و خوبی این تمرین اینه که شما به صورت پیوسته دارین حرکت دور زدن رو انجام میدین. و یه مطلب خیلی مهمی که نباید یادتون بره اینه که اصولاً بعضی وقتا که من تمرین بعضیا رو میبینم که حالا شاید تو این قضیه خیلی حرفه‌ای نیستن، اصولا تمرین رو به یه سمت انجام میدم. مثلا می‌بینیم یه نفر به سمت راست خیلی خوب دور میزنه. البته تا حدودی این وجود داره که مثلا من خودم به سمت چپ شاید بهتر دور بزنم، راست و یه ذره کمتر مثلا ضعیف‌تر، ولی باید در هر دو سمت رو ما تمرین کنیم، یعنی هم پیچ به سمت راست هم پیچ به سمت چپ. و این تمرین 8 انگلیسی به این دلیل خیلی خوبه که شما در آن واحد همش تحت فشار دور زدن هستین، یکی به راست یکی به چپ، و خیلی میتونه تمرین خوبی باشه برای دور زدنتون. مطلب آخر در مورد این تمرین و حتی تمرین قبلی که دیگه باید بگم و آموزشش تقریبا تموم بشه تا بریم به صورت عملیشو ببینیم، اینه که بعد از اینکه شما توی این قضیه پیشرفت کردین، توی این مدل دور زدن پیشرفت کردین، با تمرینایی مثل ایستادن بین هر کدوم از این موانع، توقف چند ثانیه‌ای و حرکت مجدد، میتونین قدرت خودتون رو توی دور زدن بیشتر کنین. یعنی فقط این نباشه که طبقه مسیری راست چپ برین، یه ترمز گیری میکنین، چند ثانیه کنترل میکنین، دوباره حرکت میکنین، یا تو همون زاویه پیچا چند لحظه مکس میکنین، دوباره راه میافتین، و این باعث میشه که بتونین هی بهتر و بهتر این کارو تمرین کنین. برای دور زدن به سبک 8 انگلیسی تمرین کردن دقت کنین به سمت چپ، به سمت راست. نباید موتور از حرکت وایسه. اگر موتور وایسه شما زود پاتون رو زمین میذارین در ابتدای کار که دارین تمرین کنین، مگر اینکه پیشرفت زیادی کرده باشین توی این تمرین. از حرکت پاهاتون غافل نشین، زاویه پاها رو درست نگه دارین، زاویه سرشونتون با فرمون موتور رو درست نگه دارین. توی زمین صاف خیلی نیاز نیست شما خودتون رو به عقب یا جلو بکشین، تقریبا وسط موتور، حالا یه خورده چون اصولا غریزی بدن آدم به سمت جلو میره، یه ذره به سمت عقب خودتون رو میتونین بکشین، ولی به این شکلی که دارین میبینین. حالا اگر میخواین پیشرفته ترش رو تمرین کنین، میتونین زاویه ها رو کمتر کنین، فاصله این موانع رو کمتر کنین، و اینی که میتونین ترمز کنین چند ثانیه، دوباره راه بیفتین، دوباره ترمز کنین، دوباره راه بیفتین، ترمز کنین، دوباره راه بیفتین، به این صورت. خب حالا بریم ببینیم نگین به چه صورت انجام میده. خب حالا مقایسه کنیم ببینیم با نگین به چه صورت میشه. ببینید این استفاده کردن از حد اکثر فضا بسیار مهمه. حالا کاری که الان داره انجام میده قشنگ از کل فضایی که داره استفاده میکنه، و هرچی شما قوی تر بشین میتونین که فاصلتون رو با این موانع کمتر کنین. کلاج آفرین. کلاج رو اگر ول کنین موتور حرکت کنه میتونین راحت تر انجام بدین، و اگر موتور وایسه چون کنترلتون الان تا حدودی کمتر هستش ممکنه که باعث شه که کنترلتون رو روی موتور از دست بدین و پا بزنین. اینم از مبحث دور زدن. حالا کامل نیست به دلیل اینکه قسمت‌های مقدماتیشه، مرحله به مرحله سعی می‌کنیم بهترش کنیم، نکات بیشتری رو بهتون بگیم تا بتونین راحت‌تر انجام بدین. خب نظری نداری راجع به امروز؟ امیدوارم ویدیو رو ببینید، لذت ببرید. من خودم که اینجا خیلی بهم خوش گذشت. خوبه. و این که دیدیم که آموزش دادن با دیدن و شنیدن خیلی فرق می‌کنه. بله دقیقاً همینطور. ممنون که به تماشای این ویدیو نشستین. امیدوارم که لذت برده باشین و سابسکرایب، فالو و اینی که کامنت کنین، نظراتتون رو کامنت کنین، ما خوشحال میشیم بخونیم.
ویدیوهاتون هم میتونید برای ما در این زمینه بفرستین که ما ایراداتون رو بهتون بگیم و روی پیج آکادمی هم قرارش میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.